فصل دوم. خداوند را به سختی‌هایت دعوت کن. بیشتر مواقعی که با مشکلی مواجه می‌شویم دعا می‌کنیم: خدایا من را از این سختی‌ها رها کن. من را از این مشکل در کارم بیرون بیاور. از این ناکامی مالی نجاتم بده. مرا از این بیماری خلاص کن. ایرادی ندارد، اما قبل از بیرون آمدن باید خدا را دعوت کنید. به جای اینکه فقط دعا کنید خدایا مرا رها کن، چرا دعا نمی کنید خدایا بیا داخل این اتاق بیمارستان در حالی که من تحت درمانم، در محل کارم که مردم بی‌انصاف هستند، به درون این مشکل بیا داخل این اضطرابی که با آن دست و پنجه نرم می کنم. قدرتمندتر از این که خدا شما را بیرون بیاورد این است که خدا وارد شود و شروع به تغییر چیزها کند. او وارد می شود و علی رغم این که چه کسی می خواهد شما را پایین بیاورد به شما لطف می کند. او می آید و به شما قدرتی می دهد که نمی توانید آن را توضیح دهید. او وارد می شود و به شما این لطف را می دهد که از آنچه باید مانعتان شود نجات یابید. اگر فقط بر این تمرکز کنید که خدا شما را بیرون بیاورد ناامید خواهید شد، زیرا خدا کارها را بر اساس جدول زمانی ما انجام نمی دهد. گاهی بیشتر از آنچه فکر می کنیم طول می کشد. وقتی از خدا بخواهید وارد شود می توانید در آرامش باشید. خدایا می دانم که تو اینجا با من هستی. تو راهنمای گامهای من هستی و هیچ چیز نمی تواند مرا از تو جدا کند. در زمان مناسب مرا به جایی که قرار است باشم می رسانی. لازم نیست با همه چیز بجنگید یا ناامید زندگی کنید و نتوانید شبها بخوابید. این زمانی اتفاق می افتد که شما فقط روی بیرون آمدن تمرکز می کنید، زیرا خدا منتظر ورود است. وقتی از او می خواهید که وارد شود می گویید خدایا فقط وضعیت رو تغییر نده، مرا دعوت کن، به من کمک کن تا نه تنها از این مسیر عبور کنم بلکه از طریق آن رشد کنم. کمکم کن تا یاد بگیرم، به من کمک کن تا اعتماد به نفس بیشتری پیدا کنم، ایمانم را افزایش دهم و بگذار شخصیتم بالاتر برود. اگر خداوند تو را فوراً از همه چیز رهایی بخشید هرگز به پتانسیل خود نخواهی رسید. خدا در مصیبت‌ها کنار توست. او در شرایطی وارد می شود که برایت سخت است. گاهی خدا تو را بیرون نمی آورد چون او می خواهد شرایط به شکلی بزرگتر علیه تو باشد. بنابراین وقتی تو را رها نمی سازد این یک معجزه بزرگتر است. دشمن زمزمه می کند خدا حتی دعای شما را نمی شنود. هیچ چیزی قرار نیست تغییر کند. حقیقت این است که خدا شما را طوری قرار می دهد که خود را در زندگی قوی نشان دهید. وقتی او شما را نجات می دهد مردم نمی توانند لطفی که در زندگیتان وجود دارد را انکار کنند. عبور از سیلاب با تو. خداوند می فرماید وقتی از آبها بگذری من با تو خواهم بود. وقتی از رودخانه ها بگذری آنها تو را غرق نمی کنند. وقتی از میان آتش گذر کنی نخواهی سوخت. جالب است که نگفت تو را از هر آتشی دور می کنم و مجبور نخواهی بود با هیچ قحطی روبرو شوی. او می گوید این چالش ها پیش می آیند و ناملایمات و چیزهای وجود خواهد داشت که ما نمی فهمیم. اما نکته کلیدی این است که می فرماید من در طوفان و در آتش و در قحطی با تو خواهم بود. آیا در تلاش برای رهایی از چیزی هستید که خدا قرار است شما را از آن عبور دهد؟ آیا با این روند مبارزه می کنید و نمی دانید چرا این اتفاق افتاد؟ خدایا من دیگر نمی توانم این مشکل را تحمل کنم. همه چیز تغییر خواهد کرد اگر خدا را به آتش دعوت کنید. او قول داد که با شما خواهد بود. شاید فقط منتظر دعوت شماست. نگرش درست این است: خدایا من معتقدم که تو مرا نجات می دهی،
اما در عین حال از تو میخواهم که در سلامتی من وارد این مبارزه شوی. با این فقدانی که میکشم وارد شوی. وقتی او را به سختی دعوت میکنید احساس میکنید که او در جهت شما نفس میکشد. شما را توانمند میسازد. شما را قدرتمند میسازد. به شما لطف میکند. آیا این شهادت بزرگتر است که خداوند تو را از آتش دور نگه داشت، یا اینکه خدا با تو در آتش آمد و تو را از آن در آورد؟ و کدام یک از این دو مسیر باعث می شود قوی‌تر، مطمئن‌تر، تواناتر ظاهر شوید؟ همه ما می خواهیم از مشکلات رهایی پیدا کنیم، اما آنقدر درگیر بیرون آمدن نشوید که فراموش کنید از خدا بخواهید که وارد شود. داوود می گوید هر چند در دره سایه مرگ قدم می زنم از هیچ بدی نمی ترسم، زیرا تو با من هستی. وقتی می دانید که خدا با شماست، وقتی او را به موقعیت خود دعوت کردید، در میانه سختی لبخند خواهید زد. مانند پولس و سیلاس در زندان آواز ستایش سر خواهید داد. شما از این مشکل شکایت نخواهید کرد یا نگران نحوه انجام آن نخواهید بود. در میان طوفان آرامش خواهید داشت. داوود با وجود اینکه از دره‌ها و انواع ناملایمات گذشت، ترس نداشت، زیرا این اصل را درک می‌کرد: دعوت خدا به مشکل. او منتظر بیرون آمدن نبود، زیرا می‌دانست که خدا در کنار اوست. اگر فقط دعا کنید خدایا مرا نجات بده، تا وقتی شرایط تغییر نکند ناامید خواهید شد. من نمیتوانم از زندگیم لذت ببرم، زیرا فرزندی دارم که از مسیر خارج شده است. من با این بیماری دست و پنجه نرم می‌کنم و وضعیت مالیم خراب است. وقتی همه چیز عوض شد من نگرش خوبی خواهم داشت. شما منتظر هستید تا خدا شما را نجات دهد، در حالی که خدا منتظر است او را به درون سختی‌هایتان دعوت کنید. باید مانند داوود عمل کنید و بگویید خداوندا از تو سپاسگزارم که در این ودای با من هستی. قرار نیست با ترس یا نگرانی زندگی کنم. من میدانم که تو کنترل همه چیز را در دست داری. ممکن است راهی نبینم، اما میدانم که تو راهی داری. به جای اینکه فقط سعی کنید از دره، از آتش بیرون بیایید، از مشکلات خلاص شوید، شروع به دعا کنید. خدایا وارد شو. بگذار حضور تو را در آتش احساس کنم. عظمت خود را در این مصیبت به من نشان بده. آنگاه آرامشی خواهید داشت که از درکتان فراتر می رود. امیدی در زمانی که باید مضطرب باشید و شادی زمانی که می توانید دلسرد باشید. با تو در میان آتش. 3 نوجوان برای عبادت در برابر بت طلایی پادشاه سر تعظیم فرود نمی آوردند. پادشاه چنان خشمگین شد که تهدید کرد آنها را در کوره آتشین خواهد انداخت. نوجوانان گفتند پادشاه، ما نگران نیستیم، زیرا می دانیم که خداوند ما را نجات خواهد داد. این باعث عصبانیت شاه شد. او از نگهبانان خواست آتش را 7 برابر داغتر از حد معمول گرم کنند. آتش هر کسی را با دمای معمولی می‌کشت. چرا خدا به پادشاه اجازه داد آن را 7 برابر گرمتر کند؟ پس معجزه بزرگتر خواهد بود. خدا می‌خواست که مانع در برابر آنها بزرگتر باشد. واقعیت این است که خدا می‌توانست آنها را از آتش دور نگه دارد. او خداست. او دریای سرخ را از هم جدا کرد و چشمان نابینا را بینا کرد. برای او مشکلی نبود که نظر پادشاه را تغییر دهد، یا نوجوانان را فراری دهد، یا زلزله‌ای بفرستد، همانطور که او درهای زندان را برای پولس و سیلاس باز کرد. اما خدا ما را از هر آتشی نجات نمی دهد. گاهی او شما را در میان آتش می برد. خبر خوب این است که او می داند چگونه مانع سوختنتان شود. مردم سرنوشت شما را تعیین نمی کنند. اتفاقات بد نمی تواند برنامه خدا برای زندگی شما را متوقف کند. بیماری، اعتیاد
و موقعیت‌های ناعادلانه حرف آخر را نمیزنند. ناامید نشو، چون خدا تو را از آتش دور نکرده است. او از این ناملایمات استفاده می‌کند تا ما را به سمت سرنوشت خود سوق دهد. اگر هرگز در آتش نیفتیم، قدرت او را نخواهیم شناخت. اگر هرگز با بیماری روبرو نشوید، هرگز نخواهید فهمید که او شفابخش است. شما نمی‌دانید که او می‌تواند کوه‌ها را جابجا کند اگر هرگز با مانع بزرگی روبرو نشوید. از شکایت در مورد آنچه که در مقابل آن هستید دست بردارید. برای خدا جای تعجب نیست. مخالفان ممکن است گرما را 7 برابر بیشتر از حد معمول کنند، اما این کار را بدون اجازه خدا انجام ندادند. او فقط زندگی شما را کنترل نمی کند، دشمنان شما را نیز کنترل می کند. به جای شکایت از آتش، او را به آتش دعوت کنید. وقتی او با شماست، نمی توانید شکست بخورید. شما و خدا بزرگ هستید. او یک خدای ماوراءطبیعی است. او با آتش سوزی، سیل، قحطی محدود نمی شود. آنچه باید شما را بیرون بیاورد نمی تواند شما را شکست دهد. چیزی که باید بر شما چیره شود نمی تواند جلوی سرنوشت شما را بگیرد. به جای مبارزه با چیزهایی که منصفانه نیستند، چیزهایی که درکشان نمی کنید، باید بفهمید خدا برایش هدفی دارد. هدف این نیست که شما بدبخت شوید و ناامید و نگران زندگی کنید. هدف این است که او بتواند جلال خود را از طریق شما نشان دهد تا دیگران قدرت و لطف او را در زندگیتان ببینند. بدون آزمون‌های عالی شهادت بزرگی نخواهید داشت. بدون نبردهای بزرگ پیروزی بزرگی به دست نخواهید آورد.